شاید حس کردید بیننده عزیز که ما در شهر دیار آرزو قرار داریم. بله، این شهر در احاطه کوههای آسمانبوس در بلندی بیش از 1000 متر از سطح بحر در ساحل بحر بزرگ با مساحتی نهایت کلان 200 کیلومتر کوادراتی به درازای 75000 متر قامت افراخته انتظار محبت گرم ساکنان است، به خاطر باز هم رشد و ترقی ساحه خواجگی خلق، زندگی شایسته باشندگان کشور و آبادتر و آزادتر شدن کشور عزیزم. هر کجا عشق آید و ساکن شود، هرچی ناممکن بود ممکن شود، می‌فرماید حضرت مولوی. بله، اینجا مخزن محبت است، سرچشمه نور و ضیاست و در این رسالت باید هر یک ساکن کشور که این امکانیت رو محض استقلال پیش آورده باید مسئولیت خاصه داشته باشد که اقلاً در آبادی خانه خود، در کوچه خیش، در محل و کشور سهم خود را گذارد و آینده افتخار کند که به خاطر آبادی اقلاً خاندان خود برای پساوندان خیش سهمی گذاشته. هر آن کسی در این حلقه زنده نیست به عشق، با او نمرده به فتوای من نماز کنید، می‌فرماید خواجه دلآگاه که او را در میدان ادبیات لسان الغیب نام گذاشتند. یعنی آن کسی که محبت خاصه ندارد، با عشق خاصه از زندگی راه اندازی نمی کند، با فرموده خواجه دلآگاه مرده رهگردان است که او سزاواری در زنده بودنش جنازه شدن است. بیایید عاشقانه زندگی سازمان دهیم و در این موضعی که آینده کشور زندگی شایسته امروزیان و پساوندان را پیش می آورد، سهم بارز خود را اقلاً با اندیشه های خیر و نیک راه اندازی کنیم. راغون تنها ساختمان نیست، بزرگ میدان ملت زاست. راغون نه تنها منبع نور و روشنایی، بلکه سنگ محک ناموس ملت، شرط اقتدار و پایداری دولت و عامل اساسی تأمین امنیت ملت و دولت تاجیکستان می باشد. راغون بر حق امتحانگاه ناموس و همبستگی ملی است. در جنگ شهروندی دریافتیم که نباید دیگر دستخوش قدرت‌های خارجی باشیم که خواستارند از تاجیک نامی و نشانی نماند و کینه و عداوت را کنار گذاشته از صدق دست همدیگر را فشردیم. اگر ما از این مرز ناموس با سری بلند بیرون آییم، همرأی و همدلی ما بیشک وارد مرحله جدید خواهد شد. حقیقت بیچون و چرا این است که همبستگی ضامن بقای هر ملت می باشد. هر ملتی که محروم از خوشبختی است، از همبستگی است، دچار گسستگی است و ناچار طعمه قوم‌های همبسته برتر خواهد شد. نباید به دیگران امید بست، به خود بایستی باور کرد، به قدرت و دهای خود باور کرد،
به آینده روشن میهن عزیز خود باور کرد. بیچاره و ناله نکن پیش زندگی، کن هیچ وقت گوش به افغان نمیدهد. چون شه سوار خیز و بزورش سوار شو، که این اسب مست تن به ضعیفان نمیدهد. یالش به دست و پنجه مردی بگیر سخت، اندر رکاب زرحلش آنگه درآ پا. گردان سرش به جانب صحرای آرزو، دل را بدار محکم و سرده لجام را. عاجز نشو که زندگی را خوش نآیدین، تو مرد باش زندگی خود مرد پرور است. دلخون مشو ز سهولت کرگس طبیعتان، زان فخر کن که روزی عقاب کمتر است.